سلام. سلام. من اومدم. نمایش امروز رو شروع کنیم دوستان. خب پس به نظر میاد که شماها از من ناراحتی یا شاید هم حوصله حرف زدن نداری. هی کاش میتونستیم حرف بزنیم آقا. باشه اشکال نداره. پس من استراحت میکنم. شاید شما هم سر حال اومدین. این چیه آقا؟ خوابیدین؟ همین الان اومدم. حداقل از جای من پاشو آقا. اشکال نداره اگه نمیتونی حرف نزنی نزن، حداقل تلویزیون ببین. قول میدم کانال رو عوض نکنم. پس آقا اینجا نشسته. آقا نه، خانومم آقا.